میخوام 2 تا راهکار بگم خدمتتون که با این 2 تا روش تمام تعارضات زناشویی از بین میره. میدونیم کدوم حرف یا رفتارمون همسرمون رو به هم میریزه، دیوونش میکنه. میدونیم با کدوم حرف یا رفتارمون همسرمون آروم میشه. چقدر همسرمون رو میشناسیم. بلدیم یک گفتگو رو جوری پیش ببریم که فضا عوض بشه و تبدیل به دعوای تمام عیار نشه. من پیشنهاد میکنم ویدیو رو پاس کنید و به سوالهایی که گفتم جواب بدید. جوابای اونها رو حتما پیدا بکنید. من تو این ویدیو میخوام در مورد پیشگیری و حل تعارضهای زناشویی، همون اختلافهای زناشویی یا دعواها صحبت بکنم. اگر شما توی رابطه عاطفی جدی هستید و رابطتون براتون مهمه، این ویدیو رو حتما تا انتها با من ببینید. سلام، نایده حاج مقصودی هستم و اینجا کانال همراز روانشناسی. میخوام 2 تا راهکار بگم خدمتتون که با این 2 تا روش تمام تعارضات زناشویی از بین میره. زندگی بسیار با آرامش پیش میره. دیگه هیچ مشکل و دعوا و بحث و گفتگویی نخواهید داشت. هم من میدونم هم شما میدونید که ممکن نیست. یعنی تعارضات زناشویی لازمه زندگی زناشویی هستند. ما 2 نفر با هم اختلاف نظرهایی داریم. ضمناً وقتی توی رابطه عاطفی قرار میگیریم یعنی میزان صمیمیت ما بالا میره. تو رابطه‌ای که صمیمیت بالا بره توقع و انتظار ایجاد میشه و حاصل این 2 تا تعارض و اختلاف نظر هستش. خب پس تفاهم اولمون این شد، یا گام اول این شد که بپذیریم میزانی از تعارض طبیعیه و تو همه رابطه‌های زناشویی وجود داره. یادمون باشه بعضی از رابطه‌ها به نظر میاد که داخلش تعارضی نیست، شاید واقعا هم نباشه، ولی نمیدونیم حالشون خوب هست یا نه. دارم از همون طلاق عاطفی یا فاصله فیزیکی و روحی روانی زن و شوهرها میگم. پس گاهی وقتا بودن میزانی از تعارض و اختلاف نظر بهتر از فضای سکوت یا سردی رابطه هستش. خب تا اینجا با من موافق هستید که میزانی از تعارض در زندگی زناشویی طبیعیه. پس چی غیر طبیعیه؟ ما باید بررسی کنیم 2 تا موضوع رو و ببینیم اونجا چه چیزای غیر طبیعی هست. یکی کوالیتی یا کیفیت دعواها، به اصطلاح از 0 تا 100 بحث و گفتگو یا دعوای ما چه شکلی است که در موردش در ادامه ویدیو صحبت میکنم. دومی موضوع که اونجا باید بررسی بشه ببینیم طبیعی هست یا غیر طبیعی، کمیت یا تعداد دعواهاست. خب قرار نیستش که این طبیعی بودن به ما بگه که یعنی ما میتونیم هر روز با هم دیگه بحث و چالش داشته باشیم یا هفته‌ای چند مرتبه. مطمئناً غیر قابل تحمل و آزاردهنده هستش. پس قدم دومی که میخوایم ورداریم آنالیز کردن دعواهامون هستش. همون کیفیت یا کوالیتی دعواها که عرض کردم میشه 0 تا 100 دعوا. یعنی اینکه ما توی بحث و گفتگو، حالا یا دعوا و تعارضی که با هم دیگه داریم، چجوری همدیگه رو میشنویم. خیلی مهمه. بیش از 75% اختلاف ها در همه روابط که یه قسمتیش میشه روابط زناشویی از این قسمت ایجاد میشه. یعنی ما خوب نمیشنویم. ما با چارچوب ها و مرزهای خودمون که از پیش تعیین شده تفسیر میکنیم حرفا رو، یا شخصیت پرسشگر نداریم و مسائل خاص خودش رو داره. پس توی دعواها از اون 0 تا 100 ما چجوری میشنویم، چجوری میبینیم همسرمون رو، چجوری صحبت میکنیم، چقدر عصبانی میشیم، چقدر ناراحت میشیم، انسان منعطفی هستیم یا نیستیم، انسان پرسشگری هستیم یا نیستیم، آیا تمرکزمون و انگشت اشارمون به سمت همسرمونه که اون عصبانی میشه داد میزنه، نقاط ضعف خودمون رو چقدر میشناسیم. پیشنهاد میکنم برای گام دوممون، یعنی آنالیز کردن دعواها، به موضوعهای بحثهامون هم دقت بکنیم. یعنی بیشتر در زمینه فرزند پروری ما با هم دیگه اختلاف نظر داریم. مسائل مالی، دخالت خانواده هاست، گوشی همراز، کارمونه یا کار همسرمونه، چه چیزی بیشتر باعث دعواهای ما و اختلاف نظرمون هست. پس موضوع رو پیدا کنیم، تعدادش رو پیدا بکنیم، یکم هم آنالیز بکنیم. گام سوم اینه که رفتارهای خودمون رو آنالیز بکنیم. خودم، شخص من بلدم توی تعارض، توی اختلاف نظرها گفتگو بکنم؟ قوانین گفتگو رو بلدم؟
میتونم یه گفتگو رو سالم پیش ببرم، تبدیل به دعوا و عصبانیت نشه؟ چقدر توی دعوا عصبانی میشم؟ وقتی عصبانی میشم میزانش چقدره؟ به خودم اجازه میدم تحقیر کنم، سرزنش کنم، توهین بکنم؟ وقتی داریم صحبت میکنیم آیا توی تعارض قهر هم میکنم؟ اگه قهر کردم بعدش میخوام چیکار بکنم؟ تلافی میکنم؟ آیا بلدم روی اختلاف نظر وقتی داریم با هم صحبت میکنیم خوب گوش بدم؟ یه شنونده خوب هستم؟ اصلا خصوصیات خوب شنیدن رو بلدم؟ تمرکز روی موضوع دارم؟ میدونم کدوم رفتارم باعث میشه همسرم خیلی عصبانی بشه و به هم بریزه و احتمال داره که بحث و گفتگو تبدیل به دعوا بشه و یا اینکه روی من دست بلند بکنه، پرخاشگری بکنه. میدونم کدوم رفتارم باعث میشه همسرم آروم بشه و بحث و گفتگو با آرامش پیش بره. میدونم خودم رو چطوری آروم بکنم. چقدر خودم رو میشناسم. خب با آنالیز رفتارهام نقاط قوت و ضعفم دستم اومده. قدم 4 اینه که براش پلن بذارم، شروع کنم به تغییر، آموزش ببینم، فیلم ببینم، کتاب بخونم، شاید مشاوره بگیرم، آگاهیمو بالا ببرم، مهارت‌هایی رو به دست بیارم. چون میدونید که خیلی وقتا ما میگیم زندگی زناشویی یعنی کسب چند مهارت. و ما وقتی چند تا مهارت رو داشته باشیم خیلی راحت تر میتونیم در کنار هم زندگی بکنیم و اختلاف نظرها رو حلش بکنیم، تبدیل به تعارض و دعواهای شدید نشه. چند تا مهارت اصلی، یکیش خوب شنیدنه، شنونده خوب بودن. آیا شنونده خوبی هستم؟ یکیش خوب گفتگو کردنه. چون ما سلام و احوال پرسی نمیخوایم بکنیم، یه صحبت روتین و روزمره نداریم. گاهی وقتا نیازه که هدفمند صحبت بکنیم. گاهی وقتا میخوایم از همسرمون انتقاد بکنیم. بلدم چجوری انتقاد بکنم که حالش بد نشه، بشنوه، گوشاش بسته نشه. یه وقتا جوری صحبت میکنیم که از همون ثانیه 10-20 گفتگو همسرمون دیگه نمیشنوه، تو خیالات خودشه، چون شروع ما گزنده بوده، تلخ بوده. قدم 5 در حل تعارض‌ها شناخت همسرمون هستش که 2 تا لاین داره. یکی به درد ما میخوره برای پیشگیری از تعارض. وقتی من علاقمندی‌های همسرم رو بشناسم، وقتی خط قرمزهای اون رو بدونم، خب اون کارها رو سعی میکنم انجام ندم و این پیشگیری میشه از تعارض‌ها. لاین دومش اینه که من چقدر خط قرمزهای همسرم رو در تعارض میدونم و میشناسم. میدونم کدوم حرف یا رفتار من همسرم رو به هم میریزه، به اصطلاح بهش تریگر میزنه یا شرایط رو بدتر میکنه، به سمت یک دعوای شدید شاید پیش بریم. میدونم همسرم بی احترامی براش خط قرمزه، بی توجهی براش خط قرمزه، یا اگر سکوت بکنم حالش خیلی بد میشه. ما باید همسرامون رو شناخت داشته باشیم نسبت بهشون. بعضی وقتا همسر ما این که بهش بگیم تو متوجه نیستی، تو نمیفهمی، اون رو به هم میریزه. و گاهی وقتا بعضی از آدم‌ها حتی با شنیدن مثلا کلمه مثل احمق هم خیلی ناراحت نمیشن. خب من باید بشناسم کدوم یکی از اینا حال همسر من رو بد میکنه. و مورد بعدی اینه که با کدوم رفتار من همسرم آروم میشه. گاهی وقتا نیازه برم بغلش کنم، گاهی وقتا نیازه که جرأتمندانه بگم معذرت میخوام، گاهی وقتا نیازه سکوت کنم. شایدم بعضی وقتا نیاز باشه منم با اون صحبت بکنم، سکوت نکنم و اون عصبی بشه. چقدر من میتونم مدیریت بکنم تعارض و بلدم گاهی وقتا برای که تعارض آروم بشه و بتونیم با گفتگو مسیر رو پیش ببریم بگم حق با تو عزیزم، تو راست میگی، من اشتباه کردم. توجه داشته باشید، ما الان نمیخوایم در مورد مشکلمون صحبت کنیم، داریم میگیم که کی میتونه تعارض رو تبدیل بکنه به یک گفتگو. پس یک مهارته. صحبتایی که داریم میگیم تمامش تا اینجا ریز به ریزش کسب مهارت هست برای اینکه اون 0 تا 100 رو بتونیم یه مدیریت خوبی روش داشته باشیم. پس یه جنبندی کوچولو با هم دیگه داشته باشیم. ما داریم میگیم قدم اول پذیرش تعارض، میزانی از تعارض طبیعیه. نیاز هستش که آنالیز بکنیم، تعارض هامون رو بررسی کنیم، اون جزئیات و دیتیلش رو بررسی بکنیم. بعد نیاز هستش که خودمون و رفتارهامون رو حین تعارض بررسی و آنالیز بکنیم. و قدم بعدی این شد که رفتارهای همسرمون رو آنالیز بکنیم، اون چیزی که ما میتونیم بهش کمک بکنیم تا تعارض به شکل دعوا و یه حالا اختلاف خشن یا پرخاشگرانه نخواد پیش بره و ما بتونیم با گفتگو اون رو پیش ببریم.
و اما 3 تا موضوعی که خیلی کمک میکنه برای پیشگیری از تعارض‌ها چیه؟ 1، داشتن تایم گفتگو. خیلی وقتا نیاز هستش که ما تو گفتگوهای روزانه‌ای که با همسرمون داریم، از ابتدای آشنایی و ازدواجمون یا رابطه جدی عاطفی که داریم با طرف مقابلمون، با هم صحبت بکنیم، گفتگو بکنیم، چون توی اون گفتگو ما به شناخت میرسیم. وقتی همدیگر رو بشناسیم، ناخودآگاه داریم پیشگیری میکنیم از خیلی از تعارض‌ها و اختلاف‌ها. همدیگر رو شناختیم، پس اون علاقه‌مندی‌ها، اون خط قرمزها دستمون اومده. پس یکی از خطاهای ما اینه که وقت نمیذاریم برای صحبت کردن و شناخت همدیگه. قدم دیگه‌ای که میتونیم برداریم و خیلی موثره این هستش که بپذیریم همسرمونو. یعنی خیلی وقتا یه راه حل سالم برای تعارض‌ها اینه که من بپذیرم این مدل همسرمه، کاراکترشه. اگر درونگراست، اگه تعریفش از نظم با من فرق داره، خودش رو بپذیرم، دنبال تغییر همسرم نباشم. پس یعنی این که اون کلمه تفاهم رو اگه میخوایم بهش برسیم، یعنی این که من فهمیدم تو این مدلی هستی و من دنبال تغییرت نیستم. پس ما یه جاهایی با هم اختلاف نظر داریم و اصلا حل نمیشه. راه حل اصلی و سالمش هم اینه که بپذیریم که اختلاف داریم و نخواهیم هی هر سری راجع به اون موضوعهایی که با هم اختلاف داریم، مرزهامون خیلی به هم نزدیک نیست، هی دعوا و تنش داشته باشیم و هیچ نتیجه‌ای هم حاصل نخواهد شد. و قدم سوم که کمکمون میکنه، یعنی کار بعدی که باید انجام بدیم، اینه که در نظر بگیریم ما یه رابطه وین وین یا برنده برنده اگه میخوایم داشته باشیم، مدل این دنیا اینه که هر چیزی رو به دست میاری یه چیزایی باید از دست بدی. پس من دارم یه رابطه عاطفی خوبی رو احتمالاً به دست میارم که برای این به دست آوردنه باید یه چیزای کوچیکی رو بدم، یه علاقمندی‌های خودم رو بدم، یا به خاطر همسرم یه کارایی رو انجام بدم که حالا خیلی هم شاید دوست نداشته باشم. فقط نکتهش اینه که اگر این به دست آوردن ها و از دست دادن ها به اندازه و به موقع باشه، حتما تو این رابطه آرامش، تفاهم و درک متقابل وجود داره. و یه موضوع مهم دیگه ای که هست اینه که ما چقدر جنس مخالف و نیازهاش رو میشناسیم. وقتی نیازهای جنس مخالف رو بشناسیم، پیشگیری میکنیم از تعارضها. من در این زمینه یه ویدیویی داشتم، پیشنهاد میکنم که اون رو ببینید، احتمالاً داره به شما پیشنهاد میشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتید میتونید سابسکرایب بکنید، عضو همراه همیشگی کانال همراز روانشناسی باشید.